توجه به موبایل ری جودو ورزشی که در برابر فوتبال اسم کشورها را به جهانیان معرفی میکند. وسیله‌ای که میلیون ها نورس و جوان را در روحیه اخلاقی حمیده انسانی و راه و روش زندگی تربیت میکند و این ورزش جهانی از زمان تأسیس یابی در تاجیکستان پیروان و علاقمندان خود را پیدا کرد و با بنیاد یک قطار باشگاه‌های مخصوص جودو رشد و توسعه یافت. من فکر میکنم که چقدر زیادتر همین باشگاه شده شود در جمهوری، چون که ما باید در بین همین باشگاه چمپیونات تشکیل کنیم که کلوب باشگاه بین خود رقابت کنند و از همونجا بروریم که کدام ورزشگر نخستر است، کدام پتانسیلش بسیارتر است. اینجا در باشگاه جودوی وستن در شهر دوشنبه صدها نورس و جوان با شوق و شور در حال تمرین هستند. در برابر این همه جوان پسران دو بانوی هست که برای پر کردن فضای خالی تیم ملی جودوی کشور و بلند برداشتن نفوذ کشور در عرصه جهانی با انگیزه تمام و رویا و آرزوهای نیک مشق ورزی میکنند. شکرانه قرچیوا و فضیلت گلبویوا. ما در این ورزش بسیار دختران بانوان سهم گذاشتیم که پرچم تاجیکستان در عرصه جودوی جهانی بلند کنیم. اول خیلی کم بود دختران. حالا میبینیم که روز تا روز زیاد شده ایستادن در جمهوری تاجیکستان و امیدوارم که از این هم کرده زیادتر شوند و به مسابقه های بین المللی بسیارتر اشتراک کرده پرچم برداری دولت خویش شوند. باشگاه وستن از اولین کلوب جودو در کشور بود که 10 سال پیش تأسیس یافت و از آغاز فعالیت به دستاوردهای چشمگیر نویل شد. یکی از اولین دستپرورانش شکرانه قرچیوا بود که از جام اروپا مدال نقره آورد. در پیش ما را چمپیونات آسیا که در شهر بیشکک جمهوری قرقیزستان برگزار می‌گردد، ما تیاری به اونجا دیده ایستادیم. طول 2 ماه میشه که در تالار ورزشی وستن تیاری هم خیلی جدی دیده ایستاده ایم. استادان توجه استادانمان مربیانمان همون با ما خیلی جدی است. فضیلت گلبویوا جودوورز دیگری که از تالار ورزشی وستن سر بر رقابت‌های داخل جمهوری زد. بانویی که در ظاهر فروتن و در باطن بلند پروازانه است. او نیز سخت تمرین کرده است و خود را در فرم ایدئالی احساس می‌کند و همچنین از مسابقه آسیایی امید پیروزی دارد. استاد نظر درباره اصول‌هایی که مشکل است ماده با راه آسانی و ما کمک رسانده است. در پیش ما چمپیونات آسیا ما امیدواریم که در آن چمپیونات آسیا صاحب جایزه دار گردیم و در پیش خود مقصد گذاشتیم که پرچم برداران تاجیکستان یعنی پرچم برداران ملت گردیم. رستم نظروف مربی تالار ورزشی وستن میگوید پایه اساسی مهارت جودوچیان به سطح و صفت آموزش بستگی دارد. برای تیاری دیدم با مسابقه آسیا که 6-8 ماه اپریل بگذارم، ما تمرین ها رو در 2 بست هم سحری هم بگاهی میگذارونده. تیاری ما تیاری نغزیدگی ما هم حرکت کرده هستیم که از همین بانوان هم همین ورزشگری در سطح جهانی براید. امروز دستاندرکاران باشگاه جودوی وستن 2 جودوچی بانو را به هیئت تیم ملی کشور شامل کرده امید دارند که از چمپیونات آسیا با دستاوردهای شایسته به وطن برمیگردند و به این وسیله در آینده نزدیک برای رشد و توسعه جودوی زنان و جلب بانوان دلیر شجاع به ورزش سهمی ارزنده میگذارند.